سراغاز ای حیات دل حسام الدین بسی میل می جوشد به قسم سادسی گشت از جذب چو تو علامه‌ای در جهان گردان حسامی نامه‌ای پیشکش می آرمت ای معنوی قسم سادس در تمام مثنوی شش جهت را نور ده زین شش صحف کی یطوف و حوله من لم یطف عشق را با پنج و با شش کار نیست مقصد او جز که جذب یار نیست بو که فی ما بعد دستوری رسد رازهای گفتنی گفته شود یا بیانی که بود نزدیکتر زین کنایات دقیق مستتر راز جز با رازدان انباز نیست راز اندر گوش منکر راز نیست لیک دعوت وارد است از کردگار با قبول و ناقبول او را چه کار نوح 900 سال دعوت می نمود دم به دم انکار قومش می فزود هیچ از گفتن انان واپس کشید هیچ اندر غار خاموشی خزید گفت از بانگ و علالای سگان هیچ واگردد زراحی کاروان یا شب مهتاب از قوقای سگ سوست گردد بعد را در سیر تک محفشاند نور و سگ او کند هر کسی بر خلقت خود می تند هر کسی را خدمتی داد قضا در خور آن گوهرش در ابتدا در خور آن گوهرش در ابتلا چون که نگذارد سگان نعره سقم من مهم سیران خود را چون هلم چون که سرگه سرکگی افزون کند پس شکر را واجب افزونی بود قهر سرکه لطف همچون انگبین کیندو باشد رکن هر اسکنجبین انگبین گرپاب یکم آرد زخل آویدان اسکنجبین اندر خلل قوم بروی سرکه ها می ریختند نوح را دریا فزون می ریخت قند قند او را بود مدد از بحر جود پس ز سرکه اهل عالم می فزود واحدون کل الف کی بودان ولی بلکه صد قرن است آن عبدالعلی خم که از دریا در او راهی شود پیش او جیهون ها زانو زند خاصه این دریا که دریاها همه چون شنیدند این مثال و دمدمه شد دهانشان تلخ از این شرم و خجل که قرین شد نام اعظم با اقل شد دهانشان تلخ از این شرم و خجل که قرین شد نام اعظم با اقل در قران این جهان با آن جهان این جهان از شرم می گردد جهان این عبارت تنگ و قاصر رتبت است ورنه خس را با اخس چه نسبت است زاغ در رز نعره زاغان زند بلبل از آواز خوش کی کم کند پس خریدار از هر یک را جدا اندر این بازار یفعل ما یشا نقل خاورستان غذای آبتش است بوی گل قوت دماغ سرخوش است گر پلیدی پیش ما رسوا بود خوک و سگ را شکر و حلوا بود گر پلیدان این پلیدی ها کنند آبها برپا کردن می تنند گرچه ماران زهر افشان می کنند ورچه تلخانمان پریشان می کنند نهرها بر کوه و کندو و شجر می نهند از شهد انبار شکر
زهرها هر چند زهری می کنند، زود تریاقاتشان بر می کنند. این جهان جنگ است کل چون بنگری، ذره با ذره چو دین با کافری. آن یکی ذره همی پرد به چپ، وان دگر سوی یمین اندر طلب. ذره بالا و آن دیگر نگون، جنگ فعلیشان ببینند در رکون. جنگ فعلی هست از جنگ نهان، زین تخالف آن تخالف را بدان. ذره کان محو شد در آفتاب، جنگ او بیرون شد از وصف و حساب. چون ز ذره محو شد نفس و نفس، جنگ شکنون جنگ خورشید است بس. رفت از وی جنبش طبع و سکون، از چه از انا الیه راجعون. ما به بهر تو ز خود راجع شدیم، و از رضاء اصل مسترزع شدیم. در فروق راه ای مانده ز قول، لاف کم زن از اصول ای بی اصول. جنگ ما و صلح ما در نور عین، نیست از ما هست بین اصبعین. جنگ طبعی جنگ فعلی جنگ قول، در میان جزوها حربیست هول. این جهان زن جنگ قایم می بود، در عناصر در نگر تا حل شود. چار عنصر چار استون قوی است، که بدیشان سقف دنیا مستوی است. هر ستونی اشکننده آن دگر، استن آب اشکننده آن شرر. پس بنای خلق بر ازداد بود، لاجرم ما جنگی مزر رسود. هست احوالم خلاف همدگر، هر یکی با هم مخالف در اثر. چون که هر دم راه خود را میزنم، با دگر کس سازگاری چون کنم. موج لشکرهای احوالم ببین، هر یکی با دیگری در جنگ و کین. مینگر در خود چنین جنگ گران، پس چه مشغولی به جنگ دیگران. یا مگر زین جنگ حقت واخرد، در جهان صلح یک رنگت برد. آن جهان جز باقی و آباد نیست، زان که آن ترکیب از ازداد نیست. این تفانی از زد آید زد را، چون نباشد زد نبود جز بقا. نفی زد کرد از بهشت آن بی نظیر، که نباشد شمس و زدش زمهریر. هست بیرنگی اصول رنگ ها، صلح ها باشد اصول جنگ ها. آن جهان است اصل این پرغم وساق، وصل باشد اصل هر هجر و فراق. این مخالف از چه ایم ای خواجه ما، و از چه زاید وحدت این عداد را. زان که ما فرعی مچار از زاد اصل، خوی خود در فرع کرد ایجاد اصل. گوهر جان چون ورای فصل هاست، خوی او این نیست خوی کبریاست. جنگ ها بین کان اصول صلح هاست، چون نبی که جنگ او بهر خداست. غالب است و چیر در هر دو جهان، شرح این غالب نگنجد در دهان. آب جیهون را اگر نتوان کشید، هم ز قدر تشنگی نتوان برید. گر شدی عطشان بحر معنوی، فرجه ای کن در جزیره مثنوی. فرجه کن چندان که اندر هر نفس،
مثنوی را معنوی بینی و بس. باد که را ز آبجو چون واکند، باد که را ز آبجو چون واکند. آب یک رنگی خود پیدا کند، شاخهای تازه مرجان ببین. میوه های رسه زاب جان ببین. چون ز حرف و صوت و دم یکتا شود، آن همه بگذارد و دریا شود. حرف گو و حرف نوش و حرف ها، هر سه جان گردند اندر انتها. ناندهنده و نانستان و نان پاک، ساده گردند از صور گردند خاک. لیک معنیشان بود در سه مقام، در مراتب هم ممیز هم مدام. خاک شد صورت ولی معنی نشد، هر که گوید شد تو گویش نه نشد. در جهان روح هر سه منتظر، گهز صورت حارب و گه مستقر. امر آید در صور رو در رود، باز هم از امرش مجرد می شود. پس له الخلق و له الامرش بدان، خلق صورت امر جان راکب بران. راکب و مرکوب در فرمان شاه، جسم بر درگاه و جان در بارگاه. چون که خواهد کاب آید در سبو، شاه گوید جیش جان را کرکبو. باز جانها را چو خواند در علو، بانگ آید از نقیبان کنزلو. بعد از این باریک خواهد شد سخن، کم کن آبتش هیزمش افسون مکن. تا نجوشد دیگهای خورد زود، دیگ ادراکات خورد است و فرود. پاک سبحانی که سیبستان کند، در غمام حرفشان پنهان کنند. زین غمام بانگ و حرف و گفتگوی، پردهی کس سیب ناوید غیر بوی. باری افسون کشت و این بو را به هوش، تا سوی اصلت برد بگرفته گوش. بو نگه دار و بپرهیز از زکام، تن بپوش از باد و بود سرد عام. تا نینداید مشامت راز اثر، ای هواشان از زمستان سردتر. چون جمادند و فسرده و تن شگرف، چون جمادند و فسرده و تن شگرف. می جهد انفاسشان از تل برف، چون زمین زین برف در پوشد کفن. تیغ خورشید حسام الدین بزن، هین برآر از شرق سیف الله را. گرم کن زان شرق این درگاه را، برف را خنجر زند آن آفتاب. سیل ها ریزد زکه ها بر تراب، زان که لا شرقی است و لا غربی است او. با منجم روز و شب حربی است او، که چرا جز من نجوم بیهدا. قبله کردی از لعیمی و اما، تا خوشت ناید مقال آن امین. در نبی که لا احب الافلین، از قزح در پیش مه بسی کمر. زان همی رنجی زون شق القمر، منکری این را که شمسون کورت. شمس پیش توس اعلا مرتبت، از ستاره دیده تصریف هوا. ناخوشت آید ززن نجمن هوا، خود مسرتر نباشد مهزنان.
خود مسرتر نباشد مهزنان، ای بسا نان که ببرد ارق جان. خود مسرتر نباشد زهر زاب، ای بسا آبا که کرد او تن خراب. مهر آن در جان توست و پند دوست، میزند بر گوش تو بیرون پوست. پند ما در تو نگیرد ای فلان، پند تو در ما نگیرد هم بدان. جز مگر مفتاح خاص آید ز دوست، که مقالید و سماوات آن اوست. این سخن همچون ستاره است و قمر، لیک بی فرمان حق ندهد اثر. این ستاره بی جهت تأثیر او، میزند بر گوش های وحجو. که بیایید از جهت تا بی جهات، تا ندر راند شما را گرگ مات. آنچنان که لمعه در پاش اوست، آنچنان که لمعه در پاش اوست. شمس دنیا در صفت خفاش اوست، هفت چرخ ازرقی در رق اوست. پیک ماه اندر تب و در دق اوست، زهره چنگ مسئله در وی زده. مشتری با نقد جان پیش آمده، در هوای دست بوس او زحل. لیک خود را می نبیند از محل، دست و پا مریخ چندین خست او. وان عطارد صد قلم بشکست از او، با منجم این همه انجم به جنگ. کی رها کرده تو جان بگزید رنگ، جان وی است و ما همه رنگ و رقوم. کوکب هر فکر او جان نجوم، فکر کو آنجا همه نور از پاک. بهر توست این لفظ فکر ای فکر ناک، هر ستاره خانه دارد در علا. هیچ خانه در نگنجد نجم ما، جای سوزن در مکان کی در رود. نور نامحدود راحت کی بود، لیک تمثیلی و تصویری کنند. تا که دریابد ضعیفی عشقمند، مثل نبود لیک باشد آن مثال. تا کند عقل مجمد را گسیل، عقل سر تیز است لیکن پای سست. زان که دل ویران شده است و تن درست. عقلشان در نقل دنیا پیچ پیچ، فکرشان در ترک شهوت هیچ هیچ. صدرشان در وقت دعوی همچو شرق، صبرشان در وقت تقوا همچو برق. عالمی اندر هنرها خودنما، همچو عالم بی وفا وقت وفا. وقت خودبینی نگنجد در جهان، در گلو و معده گم گشته چنان. این همه اوصافشان نیکو شود، بد نباند چون که نیکو جو شود. گر منی گنده بود همچون منی، چون به جان پیوست یابد روشنی. هر جمادی که کند رو در نبات، از درخت بخت او روید حیات. هر نباتی کان به جان رو آورد، هر نباتی کان به جان رو آورد. خزروار از چشمه حیوان خورد، باز جان چون رو سوی جانان نهد. رخت را در عمر بی پایان نهد.